خواهر بزرگوار، ما تو هیچ روایتی نداریم که امام زمان علیه السلام وقتی تشریف میاره که همه مسلمان بشن. نداریم. اونی که داریم این هست، حضرت ولیعصر علیه السلام وقتی تشریف میاره که همه ظلم ستیز، عدالت خواه بشن. این اتفاق داره میفته. تا 10 سال پیش این اتفاق نبود. کی تا 10 سال پیش کف خیابونای اروپا و آمریکا 10,000 نفر علیه ظلم بیان بیرون؟ این اتفاقات مبارکی است. محور جبهه مقاومت جهانی ایرانه. ایران اگر خدای نکرده به سازش کشیده بشه، ایران اسلامی اگر خدای نکرده ضعف از خودش نشون بده، جبهه مقاومت جهانی هستش که دچار ضعف میشه. از این جهت هستش که شما نگاه بکنید این بار سنگین جبهه حق رو دوش محورهاست. ایران اسلامی به محوریت ولی خدا. اینجا مرکز مقاومت است.